غزل مثنوی به سبک محاوره با لهجه کاملا هراتی. سالهای که دلم سخت گرفتارتونه، عاشق در بدر کوچه و بازارتونه. عطف دوری تو پاک پلشداغ شده، پرپلو میزنه تو کرده و بیمارتونه. دم پس آورده گروه پس میکنه شفتلوکه، پاک ریشه بشعلیده و اوگارتونه. زار و حیرون رباط قلق و خشپاشونه، کشته و مرده او برده و غلوارتونه. شعلکش از غم میناتوری بیزاد و خسته از گل شدن مشعل آثارتونه. از جغرتون و کمیزون و سیوشون چی بگم، همه جا قصه اطراف گوهربارتونه. عالم و تاجر و مفتی و امیر و ملا، همگی لکه و سرجم بدهکارتونه. شب یلدا غزل حافظ و کرسی و انار، هست چیزی که نیه نغمه دوتارتونه. یک گله آدم مجهول نماشم صورت، به سر بار همه حادثه ها بارتونه. تا بکی خیل جنوب یلگرد یلکو، حاکم خطه پاکیزه انصارتونه. تا بکی چی شکل و کلپس بیریش جنوب، واکشیده برد ثروت سرشارتونه. شرم سقدتشم حک و پکی حیرونی، زیر شلاق ستم ریخته و پاشونی. از هری و پسرا هیچ کس شاد نیه، به غم دختر شیرینت و فرهاد نیه. شهرم سقدتشم تا که به رو افتادی، و به چنگال کل و کور و کدو افتادی. کاکه ها تو همگی سینه صد چاک شدن، همدم بی کسی و منقل تریاک شدن. نصف نار راکت و بام نصف دگر زلزله کشت. تو چه کردی که خدا کوفت به کلم تو به مشت؟ تا به کی تا به کجا بی گل و گلبن باشی؟ تا به کی تا به کجا بی گل و گلبن باشی؟ به سر شاخ گو عادسه جنبون باشی. اگه اولاد تو از بیخبری خو برده، خوشه و خرمن تو فرقه اللو برده. ری نزد خالق حقدار مددگارتونه. چیش تاریخ به هر